شاید باورتون نشه ولی بعضی کشورها هستن که هیچ محدودیتی برای روابط جنسی ندارن. زنا و مردا خودشون تصمیم میگیرن که چطور و با چند نفر توی رابطه باشن و هیچ قانونی هم براشون وجود نداره. در ادامه 10 تا کشور رو توی این زمینه بررسی میکنیم که آخرین مورد بیشترین آزادی رو داره و مطمئناً از شنیدن اسمش شوکه میشین. شماره 1 استرالیا. استرالیا جاییه که آزادی‌های فردی و زندگی خصوصی رو کاملاً قبول دارن و کسی کاری به انتخاب‌های شخصی مردم توی رابطه یا سبک زندگیشون نداره. قوانینش از همه چه زن و چه مرد و با هر گرایشی حمایت میکنه و تبعیض کاملاً جرم حساب میشه. قوانین مربوط به آزادی در روابط خصوصی بین سالهای 1984 تا 2017 در 5 مرحله تصویب و اجرا شد و انتخاب نوع روابط کاملاً یک مسئله شخصیه و تبعیض جنسیتی جرم محسوب میشه. ساحلگردی و موج سواری، فستیوال‌های موسیقی و دور همی توی پارک‌ها و کافه‌ها بیشترین تفریحات جوان‌های استرالیاست. سوئیس یکی از اون کشورهاییه که وقتی حرف از آزادی روابط شخصی و جنسی میاد، خیلی وقت مرزها رو رد کرده. اینجا از دهه 70 میلادی به بعد کم کم قوانین مدرن وارد زندگی مردم شد و جامعه شروع کرد به پذیرفتن آزادی انتخاب هر فرد توی رابطه‌هاش. مثلا از همون زمانها قوانین سختگیرانه علیه تبعیض کنار گذاشته شد و الان هر کسی میتونه با خیال راحت سبک زندگی خودش رو داشته باشه، چه توی رابطه عاشقانه و چه توی روابط خصوصیش. توی سوئیس مردم زیاد به حریم خصوصی اهمیت میدن و هیچ کس توی زندگی شخصی دیگری دخالت نمیکنه. همین باعث شده که حس آزادی واقعی رو تجربه کنند. جوانها و حتی خانواده‌ها خیلی اهل جشن و دوره همی هستن و سالانه فستیوال‌های زیادی تو این کشور برگزار میشه که استریت پاراد زوریخ جزو بزرگترین فستیوال‌های موسیقی الکترونیک دنیاست و کلی جوان از همه جای دنیا برای شرکت به زوریخ میان. شماره 3 کشور سوئد. سوئدی‌ها از دهه 60 و 70 میلادی شروع کردن قوانین سنتی و محدود کننده رو کنار بذارند و جامعه رو به سمت آزادی بیشتر ببرند. مثلا از همون زمان آموزش مسائل جنسی تو مدارس جا افتاد. تبعیض جنسیتی و محدودیت‌ها برای انتخاب شریک زندگی کم کم حذف شد و الان دیگه هر کسی توی سوئد میتونه خیلی راحت سبک زندگی خودش رو انتخاب کنه. چیزی که خیلی مهمه اینه که سوئدی‌ها شدیداً به حریم خصوصی احترام میذارن. یعنی کسی به خودش اجازه نمیده توی زندگی شخصی دیگری سرک بکشه. همین موضوع باعث شده آدم‌ها تو روابطشون احساس امنیت و آزادی واقعی داشته باشن. از طرف دیگه جوان‌های سوئدی حسابی اهل جشن و فستیوال هستن. یکی از معروف‌ترین جشن‌ها میت سامر یا جشن نیمه تابستونه که همه دور هم جمع میشن، گل به موهاشون میزنن و کلی میرقصن. استکهلم پراید هم خیلی مشهوره. یک جشن بزرگ که پر از رژه، موسیقی و شادیه و نشون دهنده همین آزادی‌های شخصیه. خلاصه اینکه سوئد ترکیب عجیبی از آزادی مدرن و جشن‌های شاد سنتیه که جوونا حسابی لذت میبرن. کشور بعدی نیوزلنده که حدود 40% از مردمش مجردن و ترجیح میدن روابط کاملا آزاد داشته باشن. اما قبل از اینکه بریم سراغش لطفاً ویدیو رو لایک کنید. نیوزلند ترکیبی از قوانین مدرن و آزادی شخصی که باعث میشه مردم به خصوص جوانها بدون محدودیت و با خیال راحت زندگی کنند و از تفریح و شادی لذت ببرند. حدود 40% مردم نیوزلند مجرد هستند. یعنی بخش بزرگی هنوز ازدواج نکردن یا ترجیح میدن رابطه‌های آزاد داشته باشن که این خودش نشون دهنده آزادی واقعی تو زندگی روزمره شونه. سالها پیش حقوق برابر زن و مرد جدی گرفته شد، تبعیض‌های سنتی کم شد و آموزش مسائل جنسی وارد مدارس شد. حالا تو نیوزلند کسی به زندگی خصوصی بقیه کاری نداره و آدم‌ها میتونن بدون استرس روابط عاشقانه یا سبک زندگی خودشون رو داشته باشن. فنلاند. تو کشور فنلاند مردم از خیلی وقت پیش یاد گرفتن که به حریم خصوصی همدیگه احترام بذارن و کسی کاری به زندگی شخصی دیگری نداره.
روابط آزاد و دوستی‌های نزدیک بین بزرگسالان خیلی جا افتاده و عرف جامعه همین رو قبول کرده. یعنی کسی از سبک زندگی و انتخاب شریک زندگی بقیه ایراد نمیگیره و همه با خیال راحت میتونن سبک زندگی خودشون رو داشته باشن. جوانهای فنلاندی خیلی اهل تفریح هستن، اما تفریحشون یه جور دیگه است. بیشتر به طبیعت و فعالیت‌های بیرونی علاقه دارن، مثل کوهنوردی، اسکی، پیاده‌روی توی جنگل، ماهیگیری و کمپینگ. همینطور کافه‌گردی و دیدن موسیقی زنده هم خیلی محبوبه، مخصوصا تو شهرهایی مثل هلسینکی و تورکو. از نظر اقتصاد، فنلاند کشوری با سطح رفاه بالاست. مردم حقوق و خدمات اجتماعی خوبی دارند و همین باعث شده زندگی مستقل و بدون دغدغه اقتصادی راحت‌تر باشه. این رفاه اقتصادی کمک میکنه که افراد وقت و انرژی بیشتری برای روابط شخصی و تفریحاتشون داشته باشن. ایسلند ترکیبی از آزادی شخصی، رفاه اجتماعی و تفریحات متنوع که زندگی مردم، مخصوصاً جوانها رو راحت و جذاب کرده. عرف جامعه انقدر بازه که هیچ کس کاری به انتخاب‌های عاشقانه یا سبک زندگی بقیه نداره. روابط آزاد بین بزرگسالان کاملا پذیرفته شده و آدم‌ها میتونن بدون استرس اجتماعی به زندگی خصوصی خودشون برسن. در مورد خدمات دولتی هم باید بدونید که دولت ایسلند بین مجردها و متأهلین فرق خاصی نمیذاره. همه شهروندان به خدمات اجتماعی، بهداشتی، آموزشی و بیمه‌ای دسترسی دارن، چه مجرد باشن و چه متأهل. این باعث شده که آدم‌ها راحت و مستقل زندگی کنند و دغدغه کمتری برای رفاه و امنیت مالی داشته باشند. بسیار شبیه به آخرین کشور این لیست که در انتهای این ویدیو بهش میرسیم و مطمئنم که از شنیدن اسم، ترکیب جمعیتی و روابط آزادش تعجب خواهید کرد. لوکزامبورگ یک کشور کوچیک اما خیلی متنوع، هم از نظر مردم و هم از نظر فرهنگ. حدود 1/3 جمعیتش خارجی هستند و از کشورهای مختلف میان، مثل فرانسه، آلمان، پرتغال و ایتالیا. این ترکیب مردم باعث شده جامعه خیلی باز و چند فرهنگی باشه و آدم‌ها راحت‌تر با سبک زندگی و انتخاب‌های شخصی همدیگه کنار بیان. روابط عاشقانه و شخصی بین بزرگسالان کاملاً قانونی و پذیرفته شده است، چه ازدواج باشه و چه رابطه آزاد. جوانای لوکزامبورگی خیلی اهل تفریح و جشن هستند. دیسکو، پارتی شبانه و فستیوال‌های موسیقی مثل راک ایفیلد خیلی محبوبه و جمع زیادی از جوانها برای رقص و خوشگذرونی دور هم جمع میشن. خلاصه اینکه لوکزامبورگ یک کشور کوچیک اما خیلی آزاد و بازه. ترکیب فرهنگی متنوع و قوانین مدرن باعث شده مردم بتونن با خیال راحت زندگی شخصی و روابطشون رو انتخاب کنن. دانمارک یکی از کشورهاییه که جمعیتش ترکیب جالبی داره. حدود نیمی از جمعیتش بین 20 تا 59 سال هستند و تقریباً 20% مردم بیشتر از 65 سال سن دارند. یعنی بخش بزرگی جوان و فعال است. از نظر وضعیت تأهل هم تقریباً 40% مردم مجردن و خیلی ها هم ترجیح میدن روابط آزاد یا بدون ازدواج رسمی داشته باشن. درصد ازدواج رسمی تو دانمارک نسبتاً پایین و جامعه به سبک‌های مختلف زندگی احترام میذاره. تو زمینه قوانین روابط شخصی، دانمارک جزو پیشرفته‌ترین کشورهای دنیا محسوب میشه. روابط عاشقانه بین بزرگسالان کاملاً قانونی و پذیرفته شده و تبعیض جنسیتی و محدودیت‌های سنتی تقریباً حذف شده و کسی حق دخالت تو زندگی شخصی بقیه رو نداره. دیسکو، پارتی شبانه و فستیوال‌های موسیقی مثل راسکلید فستیوال خیلی محبوبه و جمع زیادی از مردم مخصوصاً جوان‌ها شرکت می‌کنن. همینطور فعالیت‌های بیرونی مثل دوچرخه سواری، پیاده‌روی و ورزش‌های گروهی هم رایجه. ایرلند. جوان‌های ایرلندی به خصوص دخترها سبک زندگی عاشقانه و روابط اجتماعی نسبتاً باز و مدرنی دارند، اما با حفظ حریم شخصی. بیشترشون دنبال روابط پایدار و تک نفره هستند.
یعنی ترجیح میدن با یک نفر وارد رابطه بشن و روی همدیگه تمرکز داشته باشن. البته بعضی جوانها ممکنه رابطه آزاد یا دوستی با مزایا داشته باشن، ولی این انتخاب شخصیه و جامعه بهش احترام میذاره بدون اینکه فشار اجتماعی روی اونها وجود داشته باشه. در کنار روابط، تفریحات اجتماعی هم بخش مهمی از سبک زندگی اونهاست. دخترای ایرلندی عاشق رفتن به کافه، دیسکو، پارتی شبانه و فستیوال‌های موسیقی هستند و البته طبیعت زیبای ایرلند هم جزو سرگرمی‌های همیشگیه. به طور کلی، جوان‌های ایرلندی ترکیبی از آزادی، احترام به حریم خصوصی و علاقه به تفریحات اجتماعی دارند. روابطشون بیشتر تک نفره و پایداره، ولی اگر کسی بخواد سبک زندگی آزاد داشته باشه، جامعه بهش نگاه منفی نداره و هر کسی میتونه انتخاب خودش رو داشته باشه. این تعادل بین آزادی و مسئولیت یکی از ویژگی‌های جالب سبک زندگی ایرلندی هاست. از بین این کشورهایی که تا الان بررسی کردیم، انتخاب شما برای زندگی کدومش میتونه باشه؟ 9 کشور رو با جزئیات نسبی بررسی کردیم. توی کامنت برای من بنویسید که علاقه دارید توی کدوم یکی از این کشورها زندگی کنید. و اما کشوری که در ابتدای ویدیو قولش رو داده بودم، کشوری که شاید خیلی اسمش رو نمیشنویم ولی جزو کشورهای پیشتاز در زمینه آزادی‌های فردی و روابط شخصیه، استونی. استونی یک کشور جالب تو شمال اروپا است که جوانهاش کاملا آزاد زندگی میکنن. وقتی حرف از روابط شخصی و فردی میاد، مردم استونی خیلی راحت و بدون ترس سبک زندگی خودشون رو انتخاب میکنن. روابط عاشقانه و شخصی بین بزرگسالان کاملا آزاد و پذیرفته شده و هیچ محدودیت عجیب و غریبی وجود نداره. این آزادی باعث شده جوانها بتونن با خیال راحت تجربه کنن و خودشونو بهتر بشناسن. اینترنت وای فای در سراسر کشور رایگان و کاملا آزاده و تقریبا همه امور این کشور، حتی انتخابات، به صورت آنلاین برگزار میشه. جوانهای استونی اهل تفریح و ماجراجویی هستند. تو روز بیشتر وقتشون رو بیرون میگذرونن، ولی شبها داستان هیجان انگیزتره. دیسکوها، پارتی‌های شبانه و کلاب‌ها توی شهر تالین و شهرهای بزرگ دیگه پر از انرژی جوان‌هاست. موسیقی، رقص و جشن‌های شبانه بخش جدایی ناپذیر زندگی اجتماعی اونهاست. اقتصاد استونی هم نسبتاً قویه و مردم دسترسی خوبی به خدمات اجتماعی و رفاهی دارند. همین باعث میشه جوانها دغدغه مالی کمتر و زندگی مستقلی داشته باشند. جالبه بدونید حدود 40% جمعیت مجردن و خیلی‌ها ترجیح میدن روابط آزاد یا غیر رسمی داشته باشند. خلاصه اینکه استونی ترکیبی از آزادی شخصی، روابط شخصی آزاد، تفریحات اجتماعی و زندگی شبانه پر انرژی که جوانهاش رو حسابی سرحال و مستقل نگه می‌داره. تو ویدیوهای بعدی با هم به کشورهای مونتنگرو، کلمبیا، تایلند و آلمان میریم و این کشورها رو از نظر روابط اجتماعی، قدمت تاریخی، اقتصاد و نوع تفریحات مردم بررسی می‌کنیم.